امریانه میزنم زیر ضرب تازیانه هم ستمکار تنی لب گشاید پرسدن بهر چه با من دشمنیه چیست جرم من چرا در فکر آزار منی از چی رو اینسان مرا با تازیانه میزنیه گویمش زیرا تو روزی روی تاها را زدی پیش چشم مجتبی در کوچه زهرا را زدی او که روز پشت بند مرگ پیغمبر نداشت خواهش وقت دعا جز مرگ از داور نداشت بر سرش فکر به غیر از یاری حیدر نداشت تازیانه خورد و دست از یاری او بر نداشت انیس بر همان